بی حرف پس و پیش، بدون مقدمه، بدون یادآوری، بریم سر وقت معرفی اپلیکیشن کوچ سرفینگ. بذارین اسکرین ریکورد گوشی رو روشن کنم. اگر iOS هستین از اپ استور و اگر اندروید هستین از گوگل پلی میتونید اپلیکیشن کوچ سرفینگ رو دانلودش کنید. دانلودش میکنیم، اپلیکیشن رو باز میکنیم. اینجا تو صفحه اصلی اپلیکیشن 3-4 تا گزینه داره. یه دونه لاگین داره برای کسایی که از قبل عضو بودن حالا میخوان وارد بشن. خب اینجا یوزرنیم و ایمیلشون رو وارد میکنن و میتونن ورود کنن. یه گزینه داره با اپل آیدی میتونید وارد بشید و اونورم توی اندروید با جیمیلتون میتونین وارد بشین. اینجا میتونین اطلاعاتتون رو وارد کنین. یه گزینه داره با فیسبوکتون میتونید وارد بشین و لینک میشن اینا همه به هم دیگه. و یه گزینه داره پایین نوشته جوین کاوچ سرفینگ. توی این گزینه جوین کاوچ سرفینگ شما از ابتدا دارین خودتون رو تعریف میکنین برای کوچ سرفینگ که میخواین حالا عضو کوچ سرفینگ بشین. اسمتون رو مینویسین، شهری که توش زندگی میکنید رو انتخاب میکنید و کانتینیو. میگه ایمیلتون رو وارد کنید، پسوردتون رو وارد میکنید، جنسیتتون رو مینویسین، تاریخ تولدتون رو مینویسین، تیک میزنید که موافق هستین با این شرایطی که کوچ سرفینگ اینجا تعیین کرده و میزنید کرییت اکانت. میگه کوچ سرفینگ به کمک شما احتیاج داره. پول باید پرداخت کنید. من اونجا زدم که اسکیپ، یعنی پولی ندارم که پرداخت کنم، پول نمیدم. دیگه گزینه‌های پولی میرن کنار و شما عضوش میشین. توی اندروید جای اون اسکیپ یه گزینه فری اکانت داره. اون فری اکانت هم میتونین بزنید. اینجا میگه شما اپلیکیشن هم میتونین بگیرین، میتونین هم تو همین سایت ادامه بدین. این پروفایل منه که الان درستش کردم. حالا بریم گزینه‌هاشو ببینیم. یه گزینه داره اباوتی که بزنید این پایین براتون نوشته که چند سالتونه، متولد کدوم شهر هستین، هیچ چیز دیگه ای هم براتون نیورده. پایین یه دونه نوشته پروفایلتون چند درصد تکمیل شده. میرید توی مای هوم. این قسمت عکساتون رو میتونین بذارین، اینجا رفرنس ها براتون میاد، اینجا دوستانتون رو میتونید انتخاب کنید و چیزایی که بهش علاقه‌مندید. میرین تو گزینه ادیت پروفایل. توی About Me همون جاییه که داخل پروفایل قبلا بهتون توصیه کردم به شدت که حتما کلمه به کلمه و جمله به جملهشو کامل بخونید. این بالا هاستینگ اویلیبیلیتی میگه آقا شما مهمان قبول میکنید. اگه قبول میکنید باید بزنید accepting guest. اگه شاید قبول کنید گزینه بعدی. اگه اصلا قبول نمیکنید گزینه بعدی. اگه ممکنه که برید باهاش بیرون قرار بذارید و اصلا خونتون دعوتش نکنید گزینه آخر. مثلا من میگم که شاید من مهمان قبول کنم. میگه کجا بزرگ شدین؟ من مینویسم تهران. شغلتون چیه؟ اینو میتونید اصلا ننویسید چون ستاره دار نیست. تحصیلاتتون رو میخواد. زبانهایی که بلدین، میگه زبانی که توش فلوئنتم، یعنی کاملا بهش مسلطم. اینجا وارد میکنید مثلا انگلیسی. باز میتونید بازم اضافه کنید، یعنی شما میتونید مسلط به 10 تا زبان باشین و 10 تا زبانش هم اینجا اضافه کنید. میتونید هم کنسلش کنید. این علامت سطل آشغال هم اینجا هست، با اون میتونید کنسل کنید. زبانی که دارم یاد میگیرم، مثلا میخوام فرانسه یاد بگیرم، فرنچو میزنم. About Me اینجا جاییه که شما میتونید راجع به خودتون اینجا بنویسید. مثلا بنویسید به چی علاقه‌مندید، چه جور شخصیتی دارین، از چی متنفرید. حتی شما میتونید یه جمله خاصی اینجا بنویسید. اینجا مثلا بنویسید که اگر کسی خواست به من درخواست بده حتما باید توی درخواستش بنویسه the cat، مثلا گربه، و اونو درست بنویسید. اگه اون آدم پروفایل شما رو نخونده باشه و اون کلمه رو توی درخواستش ننویسه، شما میتونید بفهمید که اون آدم اصلا پروفایل شما رو نخونده و میتونید کنسلش کنید و اصلا اکسپتش نکنید. خیلی آدم‌ها این کارو انجام میدن. باید بگم که هر چیزی رو که خواستین اینجا تایپ کنید، بنویسید، توضیح بدین یا هر کار دیگه‌ای بکنید، باید به زبان انگلیسی باشه. اینجا نوشته چرا من توی کوچ سرفینگم. اینجا میتونید تایپ کنید که چرا توی کوچ سرفینگین. مثلا علاقه‌مندین که زبان جدید یاد بگیرین، دوست دارین با آدم‌های جدید ارتباط برقرار کنید، دوست دارید جهانگردی کنید، علاقه‌مندین که کشورتون رو به آدم‌های دیگه معرفی کنید، دوست دارین با آدم‌های ملل مختلف آشنا بشین، آشپزی کنید، دوست دارید تمرین موسیقی کنید یا 1000 تا دلیل دیگه داره. اینجا نوشته علاقه‌مندیاتون چیه. مثلا میتونین بنویسین آشپزی، اینجا میاره کوکینگ.
مثلا 1,000,000 نفر نوشتن کوکینگ. اینجا نوشته موزیک، فیلم یا کتاب مورد علاقتون چیه؟ میتونید اسمشون رو بنویسید. اینجا داره میگه یکی از هیجان انگیزترین و جالب ترین چیزایی که تا حالا تو زندگیتون تجربه کردین چی بوده؟ مثلا ممکنه مثل من یه تجربه هیجان انگیز خیلی خنده‌دار داشته باشین. از اینکه پریدم وسط اقیانوس هند که مثلا با دلفینا شنا کنم و چقدر هم تجربه خنده‌دار و هیجان انگیزی بود. یا خیلی چیزای دیگه، مثلا بالون سواری کردین، شنا کردین، اولین بار یه زبانی رو یاد گرفته بودین و با یه خارجی حرف زدین. هر تجربه هیجان انگیزی که برای شما جالب باشه میتونید اینجا بنویسیدش. اگر هم ندارید میتونید هر کدوم اینا رو خالی بذارید. چه چیزی رو میتونید یاد بدین، چه چیزی رو علاقه دارین یاد بگیرین و چه چیزی رو میتونید به اشتراک بذارید با مهمان هاتون یا با میزبان هاتون. یکی از چیزایی که خیلی عرفه توی کوچ سرفینگ که آدما خیلی انجامش میدن به صورت اشتراکی، آشپزی کردن با هم دیگه است. یکی آشپزی کردن، یکی با هم دیگه پیاده روی کردن یا ورزش کردن، کوهنوردی، یا مثلا یه سری تفریحات رو با هم دیگه انجام دادن، مهمونی و پارتی رفتن، بار و دیسکو و اینجور جاها رفتن و خلاصه از این کارهای اشتراکی هیجان انگیز. این گزینه که What I Can Offer هست داره میگه که من چه پیشنهادایی میتونم بگم. میگه کشورهایی که دیدم کدوم کشورها بودن، کشورهایی که توی زندگی کردم کجاها بودن و بعد میتونین گزینه سیو بزنید. سیو که بزنید این میاد اینجا نشون میده که شما چه چیزایی زدین. مثلا من فقط توی اینترستم الان زدم میوزیک و کوکینگ. بعد از اینکه اینا رو وارد کردین این بالا یه قسمتی داره نوشته پروفایل منو به پروفایلی تغییر بده. اینجا نوشته upgrade to verify profile، یعنی گفته پروفایل منو وریفای کن، یعنی تایید بشه. وقتی تایید بشه یه تیک میخوره، اون تیکه معتبرتره، انگار که یه مهر تاییده، شبیه اون تیکی میمونه که توی اینستاگرام یا یوتیوب و اینها آدم ها دارن و یه اعتباری میده به پروفایل شما. حالا اگه من این گزینه رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ وقتی میگه وریفای بشه آدما بیشتر بهت اعتماد میکنن، بهتره، بیشتر از اینقدر آدم وریفای شدن. شما میگی باشه، میای پایین میگی من میخوام وریفای شم. وقتی بخوای وریفای شی میگه کشورتو شهرتو انتخاب کن، شماره کارت بین‌المللی تو وارد کن و یه مبلغی باید پرداخت کنی. اون مبلغی که اول سایت موقع ثبت نام داشت بهت میگفت که قبلا تو اون ویدیو براتون توضیح دادم چرا داره میگه و چرا اون پولو میخواد. الان واسه اینکه وریفای بشی اون گزینه رو لازم داره. حالا ما بک میزنیم چون نمیخوایم وریفای بشیم. میریم تو داشبورد. داشبورد یه جاییه که شما میتونید ایمیلتون رو وریفای کنید، یعنی کانفرمش کنید. خب اون خیلی جای باحالیه، برین حتما ایمیلتون رو کانفرم کنید. اینطوریه که کانفرم رو میزنید، میگه من یه ایمیل فرستادم، شما باید برید داخل ایمیلتون و اون رو تایید کنید. کافیه که من دیگه اینجا وارد نمیشم، کافیه شما وارد ایمیلتون بشین، همون ایمیلی که باش وارد شدین اونجا برین این گزینه‌ای که از کوچ سرفینگ اومده روش کلیک کنید و اون بهتون میگه که شما کانفرم شدین یا تایید شدین. حالا بریم سراغ اصل ماجرا. اینجا جاییه که نوشته اکسپلور کن، میگه که برو بچرخ واسه خودت، در بیار ببین کی کجاست و اوضاع چه خبره. اینجا میای سرچ میکنی، میگه آقا من یه کشوری رو میخوام برم، استانبول ترکیه رو میزنیم ببینیم چه خبره. اینجا دو مدل سرچ داره، یه گزینه داره هاست رو نشون میده، یعنی میزبانهای موجود در اون کشور رو نشون میده و در اون شهر رو. یه مدل داره ترافلر رو نشون میده، یعنی کسایی که به اون شهر سفر کردن. حالا من میام دونه دونه اینو بهتون توضیح میدم. هاستو میگه آقا شما در چه تاریخی قراره برین به اون شهر. من میزنم مثلا تاریخشو 28 نوامبر رو میزنم تا 30 نوامبر و میگه چند نفری، من میزنم مثلا 3 نفریم. خب سرچ رو میزنم، اینجا همه آدم‌هایی رو میاره که در شهر استانبول ترکیه هستن و میتونن میزبان من بشن در اون تاریخی که رفتم به تعداد افرادی که هستن. حالا شما میتونید اینجا فیلتر کنید، یه گزینه داره اینجا فیلتر، گزینه رو میزنید، یه سری گزینه داره شما میتونید از روی این گزینه‌ها انتخاب کنید. یه جایی نوشته هاست اینفو، یعنی اطلاعات اون میزبان‌ها. آیا میخوای که اون میزبان حتما رفرنس داشته باشه، یعنی یه سری آدم‌های از قبل مهمان اون آدم بودن و راجع به اون آدم نوشتن، آیا اینو میخوای یا نمیخوای؟ قبلا تو ویدیو بهتون گفتم که چرا باید اینو انتخاب کنید، حتما با رفرنس انتخاب کنید. وریفای به نظرم حالا خیلی اهمیتی نداره الان اینجا. خب اینجا این گزینه
امبسدوره که یعنی سفیر و پیک و اینا که من نمیدونم اینجا معنیش چی میشه. اکسپتینگ، آره دیگه شما میخواین که مهمان قبول کنه. اینم اینه که علاقه مشترک با من داشته باشه. خب قاعدتاً بهتره. اینجا میگه که آخرین باری که اون آدم وارد این سایت شده برات مهمه چه زمانی باشه. اگه مهمه بگو. اهمیت این تو این موضوعی که اون آدم اگر تازه لاگین کرده باشه خیلی زودتر ممکنه به پیام شما پاسخ بده. میگه اون تاریخی که وارد کوچ سرفینگ شده براتون مهمه. اگه مهمه اینجا میتونید انتخاب کنید. اگه جنسیت اون آدم براتون مهمه میتونید انتخاب کنید. هر چیزی، حالا ممکن نیست. سنشو میپرسه، میگه اگه براتون مهمه بزنید. زبانی که صحبت میکنه میتونه صحبت کنه، اگه براتون مهمه حتما باید بزنید. علاقه‌مندیاشو بزنید. اگر براتون مهمه که حتما اتاق خصوصی بهتون بده. اگه اتاق خصوصی، اتاق عمومی، اتاقی که قابل شیر کردن و اشتراک گذاشتن با آدمای دیگه باشه، یا اینکه تختی باشه که اشتراکی باشه، مثلا یه اتاقی باشه که 6 تا تخت توش باشه. اینا هر کدومو میتونید انتخاب کنید. مثلا پرایوت رومو من میزنم، اتاق خصوصی. میگه آیا براتون مهمه که توی خونه اون آدم سیگار کشیدن آزاد باشه یا نه؟ اگه مهمه انتخاب کنید. اینجا ریدیوس به معنی شعاع و یه محدوده است که من فکر میکنم منظورش فاصلش از مرکز شهره. این به نظرم خیلی اهمیت داره که حتما خارج از شهر نباشه محدودش. بعد اینکه ترجیح میدی بچه تو خونه باشه، یعنی بچه رو دوست داشته باشه، حیوان خونگی دوست داشته باشه. اینجا یه گزینه داره پت فری، این یعنی اینکه حیوان خونگی آزاد باشه که ببری توی اون خونه. همه اینا رو میتونی انتخاب کنی. حتی این گزینه وجود داره برای کسایی که معلولیت جسمی دارن و نیاز به همراهی با ویلچر براشون وجود داره. اینو میتونید بزنید. کیورد یه سری کلمات خاص رو میتونید بزنید، سرچ کنید. اون کلمه ها رو از کجا میره سرچ میکنه؟ میاره کلمه ها داخل پروفایل اون آدمه یا هر جایی که اون آدم تایپ کرده. شما میتونید اون افراد رو پیدا کنید و سرچ میکنید. گزینه سرچ رو که بزنید اینجا 180 تا میزبان براتون آورد که توی استانبول زندگی میکنن. حالا دونه دونه میریم سراغشون. نگاه کنید چطوری پیدا میکنید. رفرنس اولی 16. بالا نوشته بیشتر از یه هفته طول میکشه تا جواب بده. خب رفرنس دومی 9 نفره. نوشته بیشتر از یه هفته طول میکشه که بهتون جواب بده. سومی این بیشتر از یه هفته طول میکشه و 20 تا رفرنس داره. همینطوری هی ورق میزنید. اون کسایی رو پیدا کنید که سریعتر جواب میدن. همه اینا کسایی هستن که بیشتر از یه هفته طول میکشه جواب بدن. این یه دونه نوشته ظرف یه هفته جواب میده. اینا همه بیشتر از یه هفته. بعضیاش تیک سبز دارن و وریفای شدن، بعضیاشون هم نشدن. چون ما اون گزینه رو انتخاب نکردیم که لزوما افرادی اینجا برای ما بالا بیان که وریفای شدن. حالا من یکیشون رو انتخاب میکنم، خیلی اتفاقی. مثلا این. خب اسمش چیه؟ باتوهان سوکو، اگه اسمشو درست خونده باشم. من ترکی استانبولی بلد نیستم، مطمئن نیستم اسمشو درست بخونم، ولی خب باتوهان سوکو انگار. این وریفای شده، یعنی تایید شده، پولم پرداخت کرده، نوشته پیمنت وریفاید. بعد تلفنش هم وریفای شده، شما میتونید تلفنتون رو وریفای کنید. شهرش و کشورش مشخصه، نوشته مهمان هم میپذیره. اون ریتی که بهش داده، رتبه‌ای که بهش داده که چقدر طول میکشه که به آدم‌ها جواب بده 13%. یعنی 13% احتمال این هست که به درخواست شما جواب بده. حالا ممکنه در طولانی مدت یا در کوتاه مدت، ولی ریتش یکم پایینه. آخرین باری هم که لاگین کرده 2 ساعت قبل بوده. اول بریم پروفایلش رو بخونیم. توی گزینه about اول بریم پایین. 78 تا رفرنس داره، 51 نفر مثبت نظرشون مثبت بوده راجع به این آدم. زبان انگلیسی بلده، زبان ترکی بلده، آلمانی هم داره یاد میگیره. 31 سالشه، مرده، سال 2012 عضو کوچ سرفینگ شده، دانشگاه میره و پروفایلش هم 100% تکمیل شده. میگه بعد از 12 سال من پروفایلم آپدیت کردم، الان 30 سالمه، بیشتر از 300 تا آدم رو در سراسر جهان هاستشون شدم. میگه یه رشته‌ای توی نیروی دریایی خوندم و کاپیتان کشتی شدم و خلاصه رفتم روی اقیانوس‌ها و کلی اینجا توضیحات گذاشته که من کیم و بعد پشیمون نیستم از اینکه مطالعه کردم و نمیدونم درس خوندم و این حرفا و کلی گفته. و پایین یه چیزی رو خیلی بولد نوشته، اینو حتما باید بخونیدش. نوشته چی؟
خب این چیز مهمی راجع به پروفایل و مهموناش نیست، راجع به خودش و اینا داره توضیح میده. خلاصه کل پروفایلش رو باید کلمه به کلمه مطالعه کنید، همشو. پایین نوشته چرا من توی کوچ سرفینگم، اینجا دلایلش نوشته، اینا رو باید بخونید. علاقه‌مندیاش چیان، حتما علاقه‌مندیاشو بدونید، ببینید به شما نزدیکه یا نه. موزیکاش، فیلماش و کتابای مورد علاقه‌ش رو نوشته، چیزایی که کارهای خفنی که انجام داده رو نوشته، چیزایی که دوست داره یاد بگیره رو نوشته. گفته با میزبان هام یا با مهمان هام چی رو میتونم شیر کنم، چه کشورهایی رو دیدم و کدوم کشورها زندگی کردم. بعد میتونید برید توی عکس‌ها، میتونید برید عکساشو ببینید. اینا عکسای پروفایلشه، کجاها رفته، چیکارا کرده.